دو زبر دو زیر دو پیش اسے تنوین کہتے ہیں۔ دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ حمزہ دو زبر ان، با الف دو زبر بن، تا الف دو زبر تن، سا الف دو زبر سن، جیم الف دو زبر جن، حا الف دو زبر حن، خا الف دو زبر خن، دال الف دو زبر دن، ذال الف دو زبر دن، را الف دو زبر رن، زا الف دو زبر زن، سین الف دو زبر سن، شین الف دو زبر شن، صاد الف دو زبر صن، ضاد الف دو زبر ظن، طا الف دو زبر طن، ظا الف دو زبر ظن، عین الف دو زبر عن، غین الف دو زبر غن، فا الف دو زبر فن، قاف الف دو زبر قن، کاف الف دو زبر کن، لام الف دو زبر لن، میم الف دو زبر من، نون الف دو زبر نن، واو الف دو زبر ون، ہا الف دو زبر ہن، حمزہ الف دو زبر ان، یا الف دو زبر ین۔ دو زیر حمزہ دو زیر ان، با دو زیر بن، تا دو زیر تن، فا دو زیر سن، جیم دو زیر جن، حا دو زیر حن، خا دو زیر خن، دال دو زیر دن، ذال دو زیر زن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن، شین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر سن، ضاد دو زیر زن، طا دو زیر طن، ظا دو زیر زن، عین دو زیر عن، غین دو زیر غن، فا دو زیر فن، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن، لام دو زیر لن، میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہا دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یا دو زیر ین، یا دو زیر ین۔ دو پیش حمزہ دو پیش ان، با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، حا دو پیش حن، خا دو پیش خن، دال دو پیش دن، ذال دو پیش ذن، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن، ضاد دو پیش زن، طا دو پیش تن، ظا دو پیش ظن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، قاف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش ین، یا دو پیش ین۔